سلام من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. خیلی خوشحالم که این قسمت از برنامه ما همزمان شده با یک افتتاحیه بزرگ که من خودم شخصاً براش خیلی هیجان زدم. کار بزرگ فرهنگی و رسانه‌ای کشور هست که برای اولین بار هست که در داخل ایران داریم در شهرستان فومن ما این رو انجام میدیم. بینندگان عزیز، برای اولین بار در تاریخ حماسه دیگر از سازندگان کرونایاب مستعان 110، اثری ماندگار از تهیه کنندگان وعده صادق 1 و 2. این شما و این شبیه ساز آخر زمان. مردم وارد وضعیت قبر و قبرستان میشن. یعنی همه جهان دارن تلاش میکنن تا مردم پیر و بیمار و مریض کارشون به قبر و قبرستون نکشه. اینا دارن یه کاری میکنن آدمای سالم با پای خودشون برن قبرستون. بس نکیر و منکر رو داره. حالا کشورهای همسایه هی برن پول خرج کنن مسی و رونالدو رو بیارن. هر موقع تونستن نکیر و منکر و اسرافیل و اسرائیل رو یه جا جمع کنن اون موقع بیان کری بخونن. جهنم رو ما طراحی کردیم. طراحی جهنم رو که از نیم قرن پیش شروع کرده بودید. سال 57 هم به مرحله رونمایی و بهره برداری رسید. الان هم که توی مغز تابستون ملت نه آب دارن نه برق. دیگه نیازی به عذاب الهی نیست واقعا. حالا ایشالله موقعش که رسید مردمم با چوب نیم سوخته یه جوری جهنم رو واسهتون شبیه سازی میکنن که عشق کنین. عشق. پل صراط عبور میکنن. سعی کردیم این جذابیت ها رو در اون پل صراط ایجاد بکنیم. جذابیت واسه پل صراط؟ فقط وجدانن این یکی رو استارت زدید حتما تموم کنید. مثل آزادراه تهران شمال و متروی پرند و بقیه پروژه هایی که بودجه‌شو گرفتید و فقط یه کلنگ زدین، این پل صراط رو یه وقت نصف نیمه ول نکنید که مؤمن و کافر همگی با هم جزغاله میشن. این وضعیت روستای کرکوچی. دانش آموز مجبورن چوب رو مدرسه. خب حالا که پروژه های عمرانی این دنیاتون تموم شده زدید تو کار پروژه های عمرانی جهان آخرت، یه پل صراط هم واسه بچهای روستایی که میخوان برن مدرسه بسازید اگه دردتون نمیاد. غرفه های جهنم. غرفه های جهنم؟ نمایشگاه کتاب مگه؟ 7 گناه کبیره پیش بینی شده داره کار میشه. 7 گناه کبیره هم اجرا نکردید اشکالی نداره. شما همون فقط بتونید گناه لواط رو خوب به تصویر بکشید کافیه برای مخاطبینتون. نه این جهنم نیست. این بیشتر به سیرک خلیل عقاب شبیه. منتها به جای اسب و شیر و ببر و دلغک ارازش زحمت سرگرم کردن مردم رو میکشن. من مدت هاست که میگم من طرفدار این شعارم که اصلاح طلب اصولگرا دیگه تموم ماجرا. من طرفدار این شعارم که حالا معترضین هم تو خیابون اگه میگن دارن حرف من رو میزنن. چقدر عالی. در مورد بقیه شعارهای معترضین از جمله توپ تانک فشفشه آخوند باید گم بشه و نه اینوری نه اونوری هم همین نظر رو داری؟ آقای زرقامی الان شما تو حاکمیت نیستید. والا ما هم الان تو حاکمیت نیستیم. یعنی هیچکی تو حاکمیت نیست. ولی خب حاکمیت تا اونجایی که جا داره تو ماست. یعنی آقای مهاجری همین الان رژیم اگه عوض شه. این چه طرز حرف زدن مردک؟ تو یعنی بچه حزب اللهی هستی؟ از شما انتظار میره حداقل یه ایشالله تو دهنت باشه. 10 نفر اگر قرار باشه بدون محاکمه اعدام بشن حتما زرقامی یکیشه. 10 نفر؟ حاجی ما فقط توی خیابون ولیعصر حداقل 1000 تا تیر چراغ برق داریم بدون احتساب کوچه فریاش دازه. البته شما رو به پاس خدماتی که به توالت‌های عمومی کردی یه آفتاب هم میندازن گردنت. اگر نکنم بهم برمیخوره. چشم حاج آقا چشم. شما در روز موعود سر از سوراخ موشای چین و روسیه و ونزوئلا در نیارید. ما مجبور نباشیم تو کمد لباس ننه چاوز و زیر تخت خواب بشار اسد دنبالتون بگردیم. چشم. من قول میدم مردم یه کاری کنن بهت بر نخوره و در شأنت باشه. اصلا واسط پارتی بازی میکنیم نفر اول خودت باشی. خوبه؟ من در مورد ریاست جمهوری خیلی صریح گفتم که من دیگه کاندیدا نیستم. اصلا تا وقتی این شورای نگهبان اینطوری به شخصیت آدم‌ها بی‌احترامی میکنه من هرگز نامزد نمیشم. به خدا لطف کردن بهت نذاشتن بیای. می اومدی و به تعداد اقوام درجه 1 هم رأی نمی آوردی بیشتر به شخصیت نداشتن توهین میشد.
بعدش هم حالا تو خودت یه اون رئیس صدا و سیما بودی و سالها با برنامه‌ات به شخصیت 80 میلیون ایرانی بی‌احترامی کردی. بذار یه بارم شورای نگهبان برینه به تو. ایشان در طول این 33 ماه خدمت 1 میلیون شغل ایجاد کرد. یعنی 1 میلیون جوان را به کار واداشت. 1 میلیون جوان رو سامان داد. بیکاری رسید به زیر 7%. بله، 1 میلیون شغل ایجاد کرد، 4 میلیون مسکن ساخت، کلی بیمارستان تأسیس کرد، مدرسه ساخت، زیر ساخت‌ها رو توسعه داد. منتها چون جغرافیش هم ضعیف بود همه این کارا رو اطراف ایران کرد، نه خود ایران. این در طول سالهای انقلاب بی سابقه بود که بیکاری تک رقمی بشه، اونم 7%. به این میگن زیست مردمی. در طول سالهای انقلاب که هیچ، اصلا در طول تاریخ بی سابقه است که شما بدون اینکه شغل ایجاد کنی بیکاری رو بیاری پایین. به این میگن اعجاز حاکمیت یک دست. شهید رئیسی کپسول امید بخشی بود. اون داروهای موضعی که اندازه یه بند انگشتن و بسته بندی سفید دارن تو داروخانه ها رو میگی دیگه. اونا کپسول امید بخشی نیستن که، شیاف مقعدی هن. تازه اگه کپسول هم باشه از این کپسولا بوده که نصفشو میخوری تا 3 ماه عوارض ریزش مو، اسهال و استفراغ و دلدرد و تاری دیدداری. لحظات برای ما فراموش نمیشه. بله سخت تلخ. به خدا میگم نه اهل شوی. آره به خدا، نه اهل شویی نه اهل فیلمی. اون همه دوربین و صدا بردار و نورپرداز و فیلم بردار و عکاس هم داشتن از اونجا رد میشدن، دیدن جمع خبر به مالا جمعه، گفتن یه عکسی فیلمی چیزی ازتون بگیرن به عنوان مستند حیات بخش پخش کنن. مثلا ناخودآگاه میاد، اصلا اون لحظات رو که یادم میفته. ناخودآگاه میاد؟ نه خیلی هم خودآگاه و از قبل برنامه ریزی شده اومده. اونی که ناخودآگاه اومد بابات بود که تقاص اون ناخودآگاه اومدنشو یه ملت دارن با 24 ساعت دیدن تو پس میدن. لحظاتی که با حاج آقا بودیم داشت کشور روی ریلی افتاده بود. دقیقاً کشور افتاده بود رو ریل. مرحومم دودو چیچی کنان با لوکوموتیرش اومد رو کشور رد شد، جوری که مملکت با ریل یکی شد. این که کلمه 8 هم ما در این شهادت میبینیم و لحظاتی قبل یک طوفان عظیمی در آسمان مشهد پیدا شد. معلوم است که این شهادت خیلی معنا دارد. خب این که آسمون میدونسته چه اتفاقی افتاده، ولی شماها روی زمین تا 24 ساعت هنوز امیدوار به فرود سخت بودید، فقط یه معنی میده، اونم این که شما دیگه چه گنده گوزای بی ارزه‌ای هستید. ما به اندازه عقلمون باید بتونیم این بهت و تعجبی که بهمون دست داده که چطور شد یه مرتبه این ستاره‌ای که داشت روز به روز فروزان‌تر میشد از میان ما رفت. پرپکان؟ ستاره؟ به اندازه عقلتون؟ شما اگه عقل داشتین تو اون وضعیت آب و هوا سوار هلیکوپتر نمیشدین که الان بخواین تو عدد 8 و طوفان آسمون مشهد دنبال علت حادثه بگردین. ایشون تمام مدت که توی ماشین بودن یا حالا بابت خستگی خوابشون میبرد. خوابش هم میومد و اینقدر همیشه اصرار داشت خودش پشت فرمون بشینه. به خدا اون هلیکوپتر هم همین جوری سقوط کرد، الکی انداختن گردن توده مه غلیظ. اولین وعده صادق در زمان ریاست جمهوری ایشون رخ داد. یادتون هست اون شب رو، اون اتفاق رو در جریان قرار گرفتیم. حاج آقا مثلا با عتاب میگفتن، حالا عتاب مساسده بودن، میگفتن همه چیز به گردن من، دلار با من، ارز با من، که من رئیس جمهورم، همه اینا با من، شما بریم بزنید. بابا اون 3 سال رئیس جمهور بود، تو جمع زوارش در میرفت مینداخت گردن رئیس جمهور قبلی. میگفتن این بوی چیه؟ میگفت بوی حسن روحانی چوسیده رو صندلی مونده. بعد بیاد تبعات جنگو بپذیره. زن و بچه خودشو گردن نمیگرفته یه عکس باشون بندازه. حاج آقا نمیذاشتن ما هیچ وقت عکس بگیریم ازشون، نه عکس خانوادگی نه عکس مثلا عمومی میذاشتن، همش میگفتن عکسمون میفته دست کسی. چرا آخه؟ اون که خودش 24 ساعت شبانه روز یه عکاس اختصاصی دنبالش بود در پوزیشن‌های مختلف شکارش کنه. ما فقط عکس گریه حاجی رو زیر دوش حموم ندیدیم. شما و بانوی اولش هم که از کل هیکلتون یک کف دست، چشم و دماغ مشخصه. عکس گرفتن و نگرفتن تو خیلی فرقی نداره. بارها شاهد بودم که در دفاع از منافع ملی سر خیلی از رؤسای کشورهای قدرتمند داد می‌زد.
بله، اصلا افراد زیادی شاهدن که ایشون توی جلسه 3 نفره با رئیس جمهور چین و روسیه بودن. پوتین دریای خزر رو میخواست، اون یکی ماهیاشو، که حاج آقا یهو قاطی میکنه، میکوبه رومیز، عربده میزنه، اطاعت میشه قربان. پیمانکارش کجاست؟ 50 تومن پیمانکارش جریمه کنیم وضعیت سرویس بهداشتیش. ببین وضع اون سرویس بهداشتی چقدر خراب بوده و چه گوهی از در و دیوارش میچکیده، وگرنه اینی که معلومه کار خودش ریدن تو مملکت انقدر شاکی نمیشد. البته نمیدونم اینجور که این آقای شهردار شاکی از توالت، شاید هم از طعمش راضی نبوده. یاش میتونیم با تخت سنگ، با شن و آلاچه میتونیم دوباره فضا سازی کنیم. 1 هفته تعیین تکلیف این جوبو انجام بده. بهش بگو رنگکارش بیاد پای دیوار بهش رنگ میدی. سروش 4 تا صندلی اضافه کن. ای والله، شهردار تراز انقلابی یعنی همین. نمیره بشینه تو دفترش زیر کولر. مرد میدونه. چاله میدون البته. 4 تا دونه آلاچیق اینجا. گفتم آلاچیق بدیم اینجا. خوبه؟ خوب، عالیه، بی‌نظیره، محشره. 4 تا آلاچیق میزنی، مردم میان زیر سایش ریلکس میکنن. ترافیک و آلودگی هوا و بی‌برقی و بیابی و گرونی و تحریم و کرایه خونه اصلا یادشون میره. عالی. مردک سایبون داری میزنی دیگه. ایستگاه مترو که افتتاح نکردی، رخ شهردار الی گرفتی. رابطه ما با امریکا رابطه میش با گرگ است. نه، رابطه میش با گرگ نیست، رابطه چوپان دروغگو با گرگه. هی همه چیو به شوخی میگیرید ولی اون یوهو میزنه همتون رو جر میده. به نمایندگی از ملت بزرگ ایران به اندونزی به همراه هیئتی سفر کردم. فکر کنم این دفعه نوه پسریش قراره به دنیا بیاد که حاجی خودش بار سفر بسته که شخصا 2-3 تا هواپیما سیسفونی بار کنه بیاره. چند نشست با نخبگان، علما، دانشجویان و همچنین شیعیان این کشور داشتیم و با حضور و سخنرانی در نماز جمعه به میان مردم خونگرم اندونزی نیز رفتیم. یه سرم ریو دو ژانیرو بزن پس. اونجا هر جمعه راهپیمایی‌های خیابونی بسیار پرشکوهی داره، سرشار از مردمان خونگرم و هات. سخنرانی بین اونا واقعا میچسبه. هدف از این سفر رساندن صدای مظلومیت مردم غزه در فضای بین المللی، باز کردن راه‌های تعاملات اقتصادی با کشورهای مسلمان، خصوصا کشور بزرگ و مهم اندونزی، تقویت ارتباط فرهنگی و تعمیق علاقه‌های بین 2 کشور و 2 ملت بود. آخه چند وقت پیشم یکی دیگه‌تون با اهداف مشابه رفته بود تایلند. حالا ما که بخیل نیستیم ولی حداقل اونجا نکات ایمنی رو رعایت کنید، یهو موقع رسوندن صدای مظلومیت مردم غزه ایدز نگیرید. آدما گاهی یه اجل معینی دارن، اون اجل تمام میشه، اما یه وقتایی نه، یه اجلی به اصطلاح در اصل میتونستن بیشتر از این، اجلشون نبود، ولی چون گناه کردن اجلشون جلو افتاده. پس گناه خیلی در کوتاه کردن عمر مؤثره. گناه اگه قرار بود عمر رو کوتاه کنه که شما ارزشیون و طلاب 1 سال بعد از بلوغ بعد ریق رحمت رو سر میکشیدین. حالا هر گناهی هم عمر رو کوتاه کنه قطعاً با جناقبازی 2 برابرش موجب افزایش عمر میشه که شما آخوندا زیر 80 سال جون به اسرائیل نمیدین. سگبازی ها و سگگردانی ها و داشتن حیوانات خانگی به جای فرزند آوری. خب مسئولیت های شما مسئولین هم کم میشه اینجوری که سگ پوشک نمیخواد، شیر خشک نمیخواد، گوشت و مرغ و ماهی و میوه نمیخوره، پلی استیشن هم دوست نداره، بزرگ شد خونه و ماشین و شغل هم نیاز نداره، یه گوشه میخوره و میخوابه و میرینه. عین خود شما. در واقع شما هم اگه تربیت پذیر بودین میتونستین پتای خونگی خوبی باشین. یا نجس هستند و حرامگوشت، مثل سگ که تمام زندگی رو نجس میکنه. سگو میگید نجسه، گربه رو میگید حرومه، خوکو میگید کثیفه، جغد شومه، کلاغ نحسه. فقط میونتون با خر و گاو خوبه؟ گربه اگر موی بدنش، آب دهان او اگر روی لباس تو باشه، در بدن تو باشه، در لباس تو باشه، نمازت باطله. اجزای حیوان حرامگوشته. گربه بیچاره که هر 2 دقیقه یک بار خودشو لیس میزنه تمیز میکنه. شما که شیپیشای لای ریش و پشمتون وارد کهنسالی شدن دیگه به گربه نمیخواد گیر بدی. اون حرام گوشته، خب باش شما هم حرام لقمه اید.
گربه یکی از بهترین مدیوم هایی هست برای نمایان کردن حضور جن توی منزل. جدی؟ والا تو اون فیلم های جنی که ما دیدیم اوضاع یکم فرق داره. نمیدونم این چه داستان ترسناکیه که جنش اینجوریه بعد جنگیراش این شکلی هم. جن اینا رو ببینه خب میرینه تو خودش. باید حرف مفت زدن در کشور هزینه داشته باشد. هزینه داره؟ هزینه سنگینی هم داره. یه جمعه میشه صدها امام جمعه میرن بالای منبر حرف مفت میزنن بابتش میلیون حقوق هم میگیرن. هزینه از این بیشتر دیگه. شاهد تبرئه افرادی چون آقایان تبری، سیف و عراقچی بوده ایم که پیشتر به عنوان شخصیت‌های فاسد معرفی شده بودند. خب خودت داری میگی اینا فاسد بودن دیگه، یعنی نهایت یه دزدی، رشوه‌ای، چیزی توی پروندهشون بوده. حالا درسته آدمای آشغالین، ولی سطل آشغال که آتیش نذارن که حقشون زندان و اعدام باشه. با گزارش پلیس امنیت اقتصادی فراجا پرونده‌ای در دادسرای ناحیه 28 تهران مطرح شد. متعاقب اون حاج آقای صدیقی هم شکایتی رو تحت عنوان جعل و انتقال مال غیر مطرح کردن. از کی شکایت کرده حالا؟ اپاهای خودش؟ گفته این دوتا منو به زور برداشتن بردن دفتر خونه که سند زمین دولتی رو بزنم به نام خودم. رئیس جمهور نماز جمعه‌ای بود. تو اون شرایطی که دیدید برای ما هم حوادثی پیش آمد، خودش جز اولین کسانی که بعد از اون حادثه در نماز جمعه ما حضور پیدا کرد و نوازش میکرد. میترسید که ما ضربه خورده باشیم، از صحنه عقب نشینی بکنیم. نوازشت میکرد؟ میخوای حالا از تریبون نماز جمعه واسه بازگو کردن مسائل اتاق خوابیتون استفاده نکنی؟ بدآموزی داره، زشته. اونجا کلی باجناق عذاب نشسته. با ممه یارو چی؟ بفرما. اینم نتیجه انتخاب رئیس جمهوری که 30 سال مجرده. تشریفات دیپلماسی که هیچ، این آداب عشق بازی رو هم یادش رفته. فوری میره سر اصل مطلب. امیدوارم فقط واسه بدرقه طرف بهش اسفنگ نزده باشه. الان مثلا این برقا میتونه روشن نباشه. این الان نماد چیه؟ لامپ؟ با این وضعیت شخماتیکی که تو واسه برق مملکت درست کردی، این بیشتر به بیضه ادیسون شبیه. امروز به خاطر شما روشن. به خاطر من روشن. به خاطر من خاموش می‌کردی بهتر بود. خداییش اینو تا وقتی رئیس جمهور دیگه بیمارستان نفرستیدا. این رد داده یهو میزنه دستگاه اکسیژن مریضانم از پریز میکشه بیرون، میگه دهان به دهان کنید توی برق ظرف جوییشه. خیلی گول دکتر بودنشو نخورید. اینم احتمالاً هم دانشگاهی بیران بنده. سربازی چجوریه راستی وضعیت هوازیت؟ من دانشجو. جان؟ دانشجو من. دانشجو چه رشته‌ای هستین؟ من دکترا. البته دکترا رشته نیست، مقطعه. ولی اشکال نداره. ما در 5-6 سال اخیر 2 تا رئیس جمهور داشتیم که سطح انتظارمون از پی اچ دی و پزشکی و دکترا رو در حد روخونی فارسی آورده پایین. 3 تا سیاره بگو. سیاره؟ آقای هاشمی میگه 100 میلیون جایزشه. علی 100 میلیون جایزه 3 تا سیاره. ببین قشنگ اون کسی که 100 میلیون گذاشته میدونه که به من نمیدتش. سیاره دیگه، سیاره مثل سیاره زمین، جایی که هر جاشو بگردی به جز ایران نمیتونی یه دانشجوی دکترا پیدا کنی که اسم 2 تا سیاره رو نتونه بگه. 3 تا فامیل پدری بگو علی. پدری؟ مثلا عروسی دعوت میکنن میگن فامیل سمت پدرتون دعوت کرده مثلا. فامیلای پدرت کیا میشن؟ فامیلای پدرم برادر زن. فامیل پدری علی جان، پدر، بابا، همون چیزی که اونایی که به تو اجازه دادن دکترا بخونی یا ندارن یا 7-8 تا دارن ازش. 3 تا پایتخت اروپایی بگو که توش هم بازی هم کردی. پایتخت پرتغال نیست. اون پایتخت پرتغال لیسبونه. 3 تا پایتخت این همه کشور رفتی، مثلا پایتخت ایتالیا مثلا. من نمیتونم اینا رو بگم. چه کاریه؟ خب تو که هنوز پایتخت 4 تا کشوری که توی زندگی کردی و نمیدونی. آزمون دادن چیه؟ پا میشدی یه سر میرفتی تاجیکستان میگفتی من پنالتی رونالدو رو گرفتم. اونجا خط تولید دارن، 6 کلاسه میرفتی دکتر برمیگشتی. این همه دنگ و فنگ هم نداشتیم والله به خدا.
خب چه خبرها؟ احوالتون چطوره؟ خوبین؟ روبرا؟ شما روبرا؟ سر تکون ندین، سر صدا نداره. داستان فارسیبان و نشنال جغرافی رو واسهتون گفتم؟ نه نگفتم. فارسیبان تازه که تأسیس شده بود دیگه ترکونده بود دیگه، همه داشتن نگاه می‌کردن و کلی دیگه سر و صدا کرده بود. این وبسایت‌های ارزشی میگفتن من بنیان خانواده رو شل کرده و سوس کرده و فلان کرده و بیسار کرده. مالک فارسیبان، کمپانی که صاحب فارسیبان بود، کمپانی خارجی بود. اینا گفتن خب ترکونده بود، دمش گرم بریم یه نظرسنجی بکنیم. یه شرکتی رو استخدام کردن و فرستادنش داخل ایران، کلی شهرها رو رفتن و گشتن و نظرسنجی کردن، از مردم پرسیدن مثلا کلا چی نگاه می‌کنید. وقتی برگشتن گزارشو که گذاشتن جلوی ما دیدیم 97-8% مردم اصلا فارسیبان نگاه نمی‌کنن. یعنی اصلا نمیدونن چی، دوست ندارن. به اینا گفته بودن خب پس چی نگاه می‌کنید؟ اگه اینو نگاه نمی‌کنید پس چی دارید نگاه؟ میگفتن ما فقط نشنال جغرافی و دیسکاوری چنل انگلیسی. اینا رو میگی پشم و کرکشون ریخته بود. میگفتن یعنی اینا سریال کره‌ای و تولمبیایی تولمبیایی بود اتفاقا، کلمبیایی و ترکی و کره‌ای اینا دوست ندارن، فقط بابا اینا دمشون گرم. اینا دیگه رفتن خودشون رو جر و واجر کردن، تونستن برای اولین بار توی تاریخ مجوز نشنال جغرافی فارسی رو بگیرن و با کلی دادار و دودور افتتاحش کردن. دیگه گفتن دیگه ترکوندیم دیگه، همونی که مردم می‌خواستن. سال اول گذشت دیدن 1.2% بیشتر بیننده ندارن. گفتن خب لابد تبلیغ درست زیاد پروموت نشد. یه بار دیگه، یه سال دیگه رفتن دیدن سال دوم مثلا به 1% هم نرسید و سال سوم هم کلا ورشکست شد و بستنش. این ماجرا منو یاد یک ماجرای دیگه انداخت، یا در واقع میشه گفت اون یکی ماجرا که الان میخوام راجع بهش صحبت بکنم منو یاد این ماجرای فارسیوان انداخت. خیلی موضوع جالبیه. میدونین که به هر حال برنامه ما به خصوص روی یوتیوب میلیون ها بیننده داره که همدیگه رو چنگ میزنن که کی زودتر ما رو ببینه. یعنی این همه جری که ما هر هفته خودمون رو میدیم تا این برنامه حاضر بشه واقعا بی نتیجه نبوده و استقبال پرشور و چنگ و خونی که هر هفته از ما میشه قشنگ این خستگی رو تا دسته فرو میکنه تو حلق ما. درست برخلاف برنامه عشق ابدی که هیچ تنابنده و جنبنده و موجودی نیست که این برنامه رو تماشا کنه. هیچ کس نگاش نمیکنه جز شوهر عمه منو با جناقش. فقط نمیدونم اینا دو نفری چجوری تونستن این 70 میلیون ویو رو بزنن زیر ویدیوهای این برنامه بی مخاطب مستهجن شنی. ضربه بزرگ فیلم داره میفروشه میارنش پایین سریع اکران آنلاین. چرا اکران آنلاین؟ مردم به خاطر همین میرن. این به هر حال وقتی حالشون خوب نباشه میشینن تو خونه برنامه عشق ابدی میبینن. عشق چیه نمیدونم، من همچین برنامه‌ای که حالا من اصلا نمیبینم. چی اصلا نمیدونم چی هست. مردی که تمام اسم و رسم و زمان و روزای پخش و بازپخش و بالا و پایین یه برنامه یوتیوبی که یه کمپانی ترکی تو ترکیه با پول خودش رو کانال یوتیوب خودش ساخته رو میدونی. تمام مشکلات مخاطب سینما و تلویزیون کشورم انداخته گردنش، بعد میگی نمیبینی و نمیدونی چی. نمیدونم اسکولی چیزی هستی یا ما رو اسکول گرفتی؟ چقدر شنیعه. من واقعا ندیدم. صداش دیدم شنیع بود. یعنی واقعا توهین به ایرانی، توهین به زن. خیلی شنیعه. آبروی ایرانی. بابا استاد 8 دختر و پسر جوان تو یوتیوب فیلتر شده از سر و کله هم برن بالا که شنی نمیشه. آبروی ایرانی هم بعید بدونم با این چیزا جایی بره، چون تمام کشورهای دنیا صبح و ظهر و شب از این برنامه‌ها دیدن و براشون عادیه. اونی که آبروی ایرانی رو میبره و شنیه اینه که یک کارشناس پرمدعا و زبون دراز و متوهم و شنیع شناس تو یه شعر فارسی خوندن رو آنتن رسانه ملی کشور بگوزه. بزد گام رخش تگاور به راه، گلوی سیاوش به خنجر برید، گروی زره چون زمانش رسید. ببخشید گفتم بگوزه ها، من معذرت میخوام، در واقع برینه. استاد گروی زره نگروی زره. استاد گلوی سیاوش به خنجر برید. خنجر میرینه؟ اصلا کامبینیشن خنجر و گلو چطور میتونه نتیجهش ریدن باشه؟ سواد نداری دیگه، با چاقو یه خیار که بریدی بریزی تو سالاد، یا تو سالاد هم بریدی. حالا به این خلاصه نشده که یه برنامه رو کانال یوتیوب شده خوراک کل رسانه‌های ملی مملکت با مالیات مردم که بشینن دور هم بگن این انه ما خوبیم. اولا که انتخاب اسمشون خیلی بده. اصلا شما چجوری به سخره گرفتین عشق رو؟
واژه به این عظمت رو اینقدر با شکوه چجوری خجالت نکشیدین که اسم این برنامه‌تون رو گذاشتین عشق ابدی؟ جان به چه جرأتی اسمشو گذاشتن عشق؟ کپی رایتشو گرفتی؟ یا اینم کلمه مقدس جدیده؟ بابا به انتخاب اسمش چی کار داری؟ دیگه از چی بپوشین و چی بخورین برای مردم خودمون رسیدیم به مرحله چی بسازین و چه اسمی براش بذاریم برای کشوری همسایه؟ عزیز جان این اسم ترجمه است از اون نسخه های اصلیش که به زبونهای مختلف تولید شده انتخاب کردن، مثل لاو آیلند و لاویز بلایند و لاویز فلان و از اینجور چیزا دیگه. خوبی؟ آخون بودن عمامه و روسری و عینک و ستیق و ریش و پشم نمیشناسه ها. تو وجود بعضیا تا دسته آخوند فرو رفته. بابا یه انگشت بندازین بالا بیارین ناخوند درونتون رو که انقدر برای دیگران نسخه نپیچین. من به نظرم بیشتر این برنامه بدآموزی داره. همین میخوام بگم غیر اخلاقی هر چیزی که شما فکرشو بکنید. ببینید اون ور دنیا هم دزدی همه جا دزدیه، فساد همه جا فساد، اعتیاد همه جا. یعنی مگه شما میتونی بگی نه اینجا مثلا دزدی خوبه و اون ور دنیا مثلا یک مثلا حرکت زشته؟ دزدی و فساد و جنایت رو با یه برنامه یه یوتیوبی که چند تا دختر و پسر توش با هم دیت میکنن یکی میکنی؟ نکنه افک و فامیلای پرپکان و دار و دستش رو نکرده بودی؟ بابام جان این که دیگران چی انتخاب کنن و چی ببینن و چی بسازن و چی صدا کنن تو رو اسمش نقد نیستا، اسمش کودخوریه. منم طرفدار این نوع برنامه نیستم ولی میدونم مخاطب خودش رو داره، به همین دلیل مخاطب رو قضاوت نمی‌کنم. هر محتوایی مخاطب خاص خودش رو داره. مثلا ویدیوهای آشپزی یا نجاری یا تکواندو پر بشه تو اینترنت، من اگه به این محتوا علاقه نداشته باشم که خول نیستم یه دفعه فردا چون زیاد اومده توی تایملاین برم آشپز تکواندو کار بشم. که اونی که خودم دوست دارم رو میبینم. اصلا همین کیم کارداشیان و خانواده‌اش برای خودشون دیدین که یه امپراتوری زدن و الگوی خیلی از بازیگرای خودمون هم هستن. خب تو همین نوع برنامه کارشون رو شروع کردن دیگه. نه آبروی مردم آمریکا رفت، نه دختر پسرای آمریکایی به قهقرای فساد رفتن و نه هیچ چیز دیگه. اگرم قرار بود یه برنامه یوتیوبی که تازه دسترسی بهش فیلتر بدآموزی داشته باشه و جامعه ازش یاد بگیره که الان 50 سال تلویزیون ملی داره آخوند نشون میده، پس چرا همه آخوند نشدن؟ چون مردم برخلاف تصور شما شعور دارن و خودشون انتخاب میکنن. شما که خارج رفته هستید و ندید بدید نیستین. به نظرم برای نسل جوان که خودشون از من و شما شعور و فهم و درکشون و شناختشون از غلط و درست خیلی بیشتره، لازم نیست نسخه بپیچی و نگران بدآموزیشون باشی. شما رسانه ملی خودمون رو بچسب و اگر نگران نسل جوانی خواسته و مشکلاتشون رو فریاد بزن، نه یوتیوب دیدنشونو. مرسی. اما خب شما مخاطب عزیز هم جان جدد لای اون چیزایی که دوست داری ببینی ما رو هم ببین. به والله که ما عشقمون به شما بیشتر ابدیه تا اونایی که یه ماه اومدن. اصلا اینجوری نمیشه. همین الان برین روی کانال یوتیوب من. نه همین الان روشن باز کن موبایل، همین الان برو روی کانال یوتیوب. فرض کنیم برنامه آخری یوتیوب ما عشق ابدیه. قشنگ بشین نگاه کن ببینم فاصله ما از لحاظ مخاطب با عشق ابدی از 100 بیشتر میشه یا نه. لامصب صاحبو. خب رسیدیم به بخش مهمون این هفته ما یکی از هنرمندای جوان و کاردرست در زمینه موزیکه. آهنگساز، شاعر، پرودوسر، خوش صدا. روبینا. خب خیلی خوش اومدی. چه خبر؟ پروازت چطور بود؟ سلامتی. خیلی خوشحالم که اومدم اینجا. خیلی عجیبه این ساید داستان باشی تا اون ساید ویو. این اولین باره که توی مثلا یک مسابقه تلویزیونی نشستی؟ مسابقه تلویزیونی ایرانی اولین باره.
مصاحبه خیلی it's an honor واقعا. برای ما افتخاره. من واقعا سعی میکنم که فارسی 100% حرف بزنم ولی تو فارسی از خیلی از بچه‌هایی که اینجا نشستن و هیچ وقت پاشون رو از کشور خارج نذاشته بودن خیلی بهتره. یعنی اصلا خودت رو ناراحت و نگران و مضطرب این نکن که مثلا الان من دارم فارسی درست حرف میزنم. فارسی عالیه، هیچ مشکلی نداره. عالی. اصلا هیچ مشکل نداره، راحت. خب چه خبر؟ عالی. نه دیگه همه چی عالی. نه خب بالا پایین هست. بالا پایین هست. ولی آروم نیست دیگه، همه چی آپه. خب بهتر. خیلی خوبه. ما خیلی طول کشید تا تو بیای برای مصاحبه. بله ما چندین بار چیز کردیم، ترای کردیم. چرا مشکلش چی بود؟ به خاطر که من احساس می‌کردم که هنوز آمادگی ندارم. آها، یعنی مربوط به خودت بود که فکر می‌کردی آمادگی نداری. چرا اون وقت؟ چون که خیلی پروسه‌های طولانی تو موزیک داشتم که هی کلنجار میرفتم با خودم که خودم رو پیدا کنم و بالاخره استارتش رو دقیقاً زدم، یعنی تو خودم احساس میکنم و الان آمادم که حرف بزنم. یک کار فوق‌العاده‌ای هم مثل که آماده کردی که امشب قرار این کار رو برای اولین بار توی برنامه ما اجراش بکنی به نام پارسی. دقیقاً بله، خیلی خیلی خوشحالم، واقعا خیلی خوشحالم. عالی. خب یکم راجع به همین کار برامون بگو، چون میگم خیلی مثل این که مایه و انرژی و وقت و فکر پشت این کار بوده. بله خیلی. من خودم رو بیسیکلی برای 1-2 سال تو استودیوی هوم استودیویی که مام بابام درست کردن برای من لاکت این کردم و اینکه اصلا با هیچکی نه رفت آمد داشتم نه هیچی. خب یعنی فقط 100% هم گذاشتم که ببینم اوکی من الان چیه مسیجم و الان دلیلی که دارم موزیک انجام میدم برای چیه. خب اصلا به بقیه هم فکر نمی‌کردم، فقط می‌خواستم ببینم از خودم چی میتونم بکشم بیرون. و خب پارسی یکی از اولین آهنگا بود که خودم پرودوس کردم. من تازه پروداکشن رو شروع کردم و تو البته صدای فوق‌العاده زیبایی داری و خیلی هم قشنگ اجرا می‌کنی. هم کارهای غیر ایرانی و غیر فارسی رو هم کارهای فارسی رو. ولی خب کارهای فارسی بیشتر کاور بوده تا الان. یعنی کارهای ایرانی که اجرا کردی آهنگایی بوده که قبلا ساخته شده. آهنگای انگلیسیت خیلی آهنگایی بوده که خودت کار کردی و اینا. چرا اینجوری بوده؟ چون من از سن کم اصلا موزیک رو تو کانادا شروع کردم. خب و توی آمریکا اولین از سن 16 سالگی 15-16 سالگی استارتمو تو انترتینمنت اینداستری زدم. خب و راحت بود تو اون سن مثلا همچین کاری بکنی؟ اصلا خیلی عجیب بود. یعنی من اولین بار یادمه که با یه پرودوسری حتما میشناسین، هیز گرمی وینینگ پرودوسر به نام ریکو لاو کار کردم. و پرودوسر کیا بوده؟ آشر، بیانسه، that type of stuff. آره. یعنی با پرودوسر آشر و بیانسه تو سن 16 سالگی؟ آره 15-16 سالم بود که البته یعنی اصلا من اصلا خیلی خب یه دختر ایرانی تازه مهاجرت کرده و بره وارد چیز بشه، اصلا برای من یه امریکن دریم به قول این وریا هست. ما قرار بود به عنوان آرتیست و پرودوسر با هم کار کنیم و یهو آفر داد که با هم دیگه ساین کنیم که این اصلا یعنی پرودوسر گفت بیا اصلا قرارداد ببندیم مثلا کلا یه چیز جدید. آدم زرنگی بوده. خب آره بعد ولی واقعا خیلی تالنتده خیلی و شروع کردیم به کار کردن و الان چند تا از موزیکام هم با اون دادم بیرون. ولی احساس می‌کردم بعد 2-3 سالی که با هم کار کردیم احساس می‌کردم هنوز اون من نیستم. می‌دونی؟ خب یعنی هنوز اون ساوندی که داریم، اون موزیکایی که داریم درست می‌کنیم احساس می‌کنم بیشتر ریکو تا من. بعد واسه همین من یکم تایم رد پای خودتو تو کار نمیدیدی در واقع. دقیقاً. فکر می‌کردی فقط داری اجرا می‌کنی ایده های یه نفر دیگر. آره وکالیستوری. خب موفقم بود حالا مثلا این کارهایی که با آره یه سریاشون توی پلیلیست‌های خود اسپاتیفای و اپل میوزیک خودشون یعنی سلکت کرده بودن تو چارتا و خب برای من بیگ دیل بود واقعا. ولی گفتم که خب من می‌خوام همون رد پای خودم رو پیدا کنم و این بود که حالا یه بریک از ریکو گرفتم و سولو ایندیپندنت می‌خواستم خودم با کارهای خودم و خودم پیدا کنم. مشکلت روی زبان کار موزیکی بود که کار می‌کردی، یعنی به زبان انگلیسی اجرا کردنش واسط مشکل بود و خودتو پیدا نکرده بودی که الان با کار جدیدت این اتفاق افتاده، یا اصلا خود موزیکه با داستان مشکل داشت؟ اصلا کلا پایش چجوری بگم چیز بود، مشخص نبود
و خودم میخواستم اون معنی رو بهش بدم و کنترلی تو اون زیاد نداشتم. واسه همین زیادم من موزیک رو به لنگویج مثلا زبان فارسی یا انگلیسی یا هرچی نمیبینم، بیشتر همون ملودی که با آدم حرف میزنه و اون خود موزیک، اون حسی که موزیک به مخاطب میده خود موزیک زبانه. دقیقاً هست واقعا 100% و اینکه واسه همین این تایم رو گذاشتم که خب چجوری اصلا رسیدی به ایده پارسی و اصلا چه شکلی اینو خیلی عجیب من تو این چیه الان مثلا این عکسی که ازت داری میبینی فیلمه این مال همین پارسیه اینو تو دبی گرفتیم فیلم برداری قشنگ چه باحال این آهنگ شهر موشا بود درسته؟ بله آره؟ اگزکتلی آفرین. بعد میکی ماوس هم به عنوان موش آمریکایی گذاشته بود. دقیقاً من چقدر خوب پیدا میکنم. من باید واقعا آهنگساز میشدم. من نمیدونم چرا بی خود و بی جهت منو موجی کرد. خیلی خوب آفرین. دقیقاً همین داستانش بود. خب چه باحال و چه جالب. خیلی سخت بود پروسش ولی خب با تیمی که دور برمون بودن ما سعی کردیم که بیشتر آدمایی که باهاشون کار میکردیم از ایران خودمون باشن و اینکه این it made it so special واقعا. کسایی که از داخل ایران باهات کار کردن تو چه زمینه‌هایی بودن؟ در زمینه مثلا شعر رو کی گفته؟ نه شعر خودم همه کارهای موزیک رو خودت ساختی، تنظیمش خودت انجام دادی. بله. بچه‌ای که مثلا از داخل ایران فیلمبردار و کارگردان کارگردان و عکاس، چون میخواستم که داستان اصلی پارسی رو بفهمن و درک کنن و ریشه‌ش رو ببینن از کجا این آهنگ درست شده که قشنگ گرفتن تیم. و این موزیک ویدیو و اصلا کلا این کار امشب با برنامه ما قراره منتشر بشه برای اولین بار. میوزیک ویدیو یه هفته بعد امشبه. دوستان عزیز اگه موزیک ویدیو رو میخواین تماشا بکنید هفته بعد، بله، خود آهنگ رو برای اولین بار امشب توی برنامه ما اجرا میکنه. درسته؟ بله خودشه. خیلی خوب، دمت گرم. یه سم بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم دوباره در خدمت مهمون عزیزمون خواهیم بود. همچنان در خدمت روبینای عزیز هستیم، مهمون خوبمون که لطف کرده و امشب اومده که در کنار ما باشه. تو یکی از کارهای دیگه هم فکر میکنم توی فشن ویک دبی پخش شده؟ فشن اونیو دبی مال. آره پخش شده. کار انگلیسیت بوده؟ بله، یکی از کارهایی بود که خودم مثلا تو یه پرواز بین نیویورک و ونکوور نوشتم به نام ویش بریولی. خب و اینو من دیزاین کرده بودم برای یک جولری لاین به نام به علاقه بند جولری کامپنی و اینکه لاینشون اسمش بود کایت کالکشن. و یه آهنگی بود تو سن 18 سالم بود نوشتم و یعنی کانسپتش اینه که کایت the sky is the limit. اوکی. یعنی کایت چی میشد؟ آخه بستگی داره کدوم کایتو میگی؟ این کوچولوها رو میگی؟ بادبادک؟ بادبادک دقیقاً. بادبادک رو داری میگی یا این کایتو که خودمون سوارش میشیم مثلا میریم بالا تپه میپریم؟ بادبادک. آره. مثلا کانسپت بادبادک اینه که مثلا جا داره همه جا بره، یعنی لیمیتی نداره، میره تا هوا. آسمون سخت میزنی زمین هوا میره. بزنی زمین هوا. اینم از اون کارا بوده که زدید زمین و هوا رفته و دیگه پایین هم نیومده دیگه. خوبه. دقیقاً. چند تا خواهر و برادرین؟ من خودمم. خودت تک تنها؟ خودم. ناراحت نیستی از این موضوع؟ نه اصلا ناراحت نیستم. خیلی سپویلد. باریکلا. خوبه، خیلی خوبه. خیلی خوبه. همین نذارید فرزند دوم سوم نذارید. اصلا نمیذارم. چون اینا ممکنه هنرمندتر از ما به وجود بیان و مشکل ساز بشن. برای همین بهتره که جلوشون از همون نطفه گرفت. دقیقاً. خب پس خانواده خیلی ساپورتت کردن. اینم عکس بچگیته؟ بله، این منم در 7 سالگی. چون هنر همیشه تو زندگی من خیلی الانم پشت سرته. الانم هنر پشت سرته.
این هنر خودمه ها. واقعا؟ بله. این نقاشی رو تو کشیدی؟ خودم با دستای خودم. اونو که فهمیدیم ولی خب نه ولی اینو تو همین سن کشیدی؟ اینو همین سن 7 سالگیم. این داستان داره ولی من کل نمایشگاه هم دم تابلو نشسته بودم و همش رو توضیح میدادم، یعنی از اولش تا آخرش. تو سن 7 سالگی؟ 7 سال، یعنی من کوچیک‌ترین آرتیست. چیه حالا داستان این نقاشی؟ من داشتم یه اینترویو از مارتین لوتر کینگ میدیدم. 7 سالگی؟ نه آخه تیوی هست روشن و اینا دیگه. ولی اینکه 7 ساله بدون اون مارتین لوتر کینگ یه مقداری خب نه همینجوری بود. بعد و من داشتم می‌دیدم که داره میگه یه چیزی مثلا فرق بین سیاه‌پوست و سفیدپوست یا یه چیزی اینجوری، حالا در مورد ریسیسم داشت حرف می‌زد و خب من اصلا سوال بود که اصلا چرا باید، اصلا ما همه انسانیم و اصلا کلا خیلی کانفیوز شدم. تابلویی که کشیدم در رابطه با اینه که یه سیاه‌پوستی توی صحرا داره راه میره و یه بچه سفیدپوست پیدا میکنه، میگیره دستش به تیک کیر میکنه. اصلا who cares the color the race where you're from all اون of that. احساس و اون ارتباط در آره واقع چون واقعا ما همه at the end of the day دنبال اون حس انسانیت هستیم و اینکه این نباید هیچ وقت خب از بین بره. نقاشی به این قشنگی رو تو سن 7 سالگی کشیدی، چه جوری از کار نقاشی می‌کردی؟ یعنی نقاشی من از اولش آره نقاشی می‌کردم و پیانو می‌زدم. خب و همینجوری مادرزاد یا میذاشتن کلاس؟ نه میذاشتنم کلاس با مادر پدر من، یعنی مامان من که اصلا میشست توی ماشین هر کلاس اکتینگ. همین الان هم اینجا نشسته و در واقع میشه گفت اومد، یعنی فکر نکنید فقط توی ماشین میشسته و توی کلاس اکتینگ آره. اینجا الان توی مصاحبه ما مامان نشسته. بچه خوبی بوده، گوش کرده، عالی. خب بیا مامانش رو تشویق کنید به خاطر اینکه دختر خوبی تربیت کرده که از 7 سالگی لوتر کینگ رو فالو می‌کرده و نقاشی بر اساس اون می‌کشیده و بله من همه کارام دوست دارم که پشتش یه داستانی باشه و چه بهتر که در رابطه با خودت باشه و حس و واقعا هارت تو هارت. بسیار زیبا، بسیار هم خیلی. آره. چرا نقاشی رو ادامه ندادی؟ ادامه میدم ولی خب انقدر درگیر موزیک بودم، ولی داستان موزیک هم خیلی جالبه که چه جوری شروع شد. آره اون چجوری شروع شد؟ چون تو نقاشی دیگه معمولا وقتی مامان بابا میبینن بچه مثلا توی یک زمینه استعداد داره مثلا میگن نقاشیش خوبه، خب اینو میذاریم دیگه نقاش بشه دیگه، یا فوتبالش خوبه میذاریم فوتبالیست بشه. میخوام ببینم تو چجوری یه دفعه کانال عوض کردیم؟ کانال رو کاملا عوض کردیم. من فکر کنم حدوداً مثلا 9-10 سالم بود که رفتیم کانادا و اونجا من اصلا صدامو دوست نداشتم. من صدام فکر میکنم خیلی کلفته و خیلی آلتو، خیلی پایینه و خب همه دخترای کلاسمون مثلا کلوف بده؟ نه خب اصلا برای دخترا نمیدونم. من صدام می‌خواستم تکلیف صدای خودم بدم. نه یکم اینسیکیور بودم و خب یه جوری به عنوان مثلا اکت کمدیم، چون من اکتینگ هم انجام میدادم. خسته نباشید. دیگه چی کارا می‌کردی؟ یادم آره اکتینگ کامرشیال و اینا انجام میدادم. ولی این صدامو حالا کلوفترم میکردم که انگار اصلا خودمو داشتم چجوری میگم بولی میکردم، روست میکردم، مسخره میکردم، چون همینجوری اکتم بود دیگه، اکت کمدی خیلی مثلا لاتی طوری. بگو ببینم. مثلا داشمی دود. باریکلا دیگه؟ نه من خیلی بچه بودم اصلا یادم نیست. داشمی دود ها؟ داشمی دود. خب بعد خلاصه من توی کلاس 5 بودم فکر کنم، بعد معلم موزیکم اومد گفتش که روبینا دیوانه مثلا تالنت شو رو شرکت کن. گفتم که داری من جوکم به تو، من الان صدا دارم مگه که بیام؟ گفت نه دوت، من پیانو میزنم. اف کورس من آهنگ ادل رو خوندم Someone Like You و اینکه وقتی چه آهنگ سختی، چجوری اون برای چی خود اینجوری خودتو بیشتر داشتی عذاب می‌دادی؟ نه صدا کلوف کردی. می‌خواستم ببینم تا چه حد میتونم گند بزنم. خب چقدر بود؟ آره بعد رفتم رو استیج خوندم و جلوی مثلا 400-500 نفر بود توی مدرسه‌مون. بعد همه تلفن‌هاشون بردن بالا، چراغاشون، اصلا یه احساس عجیبی بود. گفتم اوکی you know what. این اولین باری بود که روی استیج داشته اجرا می‌کردی. آره اولش هم واقعا داشتم میلرزیدم، ولی وقتی همه رو دیدم و اون حس کانکشن به آدما ایجاد شد با توسط به موزیک، اصلا یه حس خیلی خوب بود. بعد دیگه از اون بعد گفتم مادر برای من کلاس وکال بگیر. آره از اون موقع گفتم من از صدای کلافتم استفاده میکنم. ولی حالا این همین میگم که من الان آمادم، این فقط یه استارته. من
شروعشه تازه کاملا یه شروعه و اینکه خیلی جا داره که باز من خودم رو پیدا کنم. ولی در رابطه با پارسی هم واقعا من پارسی رو نوشتم به خاطر اینکه همیشه احساس میکردم که همه ممکنه یه لیبلی رو من بذارن، مثلا چون من اصلا کمی اومدم کانادا مثلا بگم تو مثلا ایرانی بودن کمه، یا مثلا اونوری کانادایی نیستی یا اینوری نیستی اصلا، و اینا زیاد به من میکسنس نمیکرد و من پارسی رو نوشتم به خاطر اینکه دنبال اون مکانه بودم که احساس امنیت بکنم توش و لیبل خاصی نباشه، ولی اون احساس چی میگن اینسنت رو بگیرم. واسه همین رفتم به بچگی. حالا در جریان پارسی هم یکم طولانی ترش اینه که شعر فردوسی توشه. بسی رنج بردم در این سالسی، عجم زنده کردم بدین پارسی. این شعر رو ممکنه بگین چرا مثلا بغل شهر موشا گذاشتم، ولی این شعر رو من پدر بزرگم همیشه به من میخوند و از 5 سالگی من اینو حفظم. البته اون موقع نمی‌دونستم چیه که الان تازه دارم درکش بسی رنج بردم واقعا. و تو خودت هم رنج بردی در همین قضیه. دقیقاً. و واقعا it's all worth it. ولی بعد داستان مدرسه موشا هم که خب من تو بچگی یادم میاد که حالا برای سالهای مدرسه موشا رو یادته؟ آره من برای سال من نبود چون من فقط 21 سالمه، ولی برای یعنی هی پلی میکردم تو خانواده‌ام، هی میدیدیمش. مثلا من با همون ملودیه که مثل کپل اینو رفتم کانادا که یهو دیزنیلند و میکی ماوس، واسه همین میکی ماوس گذاشتیم توش. خیلی ایده جالبی بوده. ما دیگه انقدر دیگه ازش تعریف کردی دیگه ما الان واقعا مشتاق و تشنه این هستیم که این کارو بشنویم دیگه. آره. ولی قبل از اینکه بریم سراغ اجرای فوق‌العاده‌ات، ما یه تست میزنیم ببینیم تو کلا به عنوان یک دختر هنرمند چقدر توانایی در زمینه‌های دیگه داری. اوکی. کارهای دیگه، یعنی موارد دیگه، کارهای ورزشی، کارهای یه خورده اکتیوتر. آره اونو میخوایم امتحان کنیم الان. اوکی. آماده ای؟ آره. خب پس بریم یه سر به اتاق فرمان. خب بیا پایین بینم، بیا پایین با هم صحبت کنیم. ببین چجوری داره بادکنک و دور انگشتش میچرخونه این هفتیر. 3 تا باید داشته باشی. کو بقیه‌اش؟ فشنگات کو؟ به من گفتن. ببین من 3 تا دارم. ببین همین الان داری خرابکاری میکنی ها. ببین خب وایسین. داری پسند دو تا قایم کردی. رو میکنم رو کن ببینم. رو میکنم به آینه این. خب خیلی بلدی الان چه جوری این چه لباس این ترمس بستی به خوده؟ بله این برای قاجار دیگه، زمان قاجار. البته این برای عقد مادر پدرم هم استفاده شده. و تو اون سفره ای رو که برای عقد استفاده کردن بستی دور خودت؟ بله. به عنوان طراحی لباس. بله. فوق العاده زیبا شده. نه ولی قشنگه خیلی واقعا. نه قشنگه ولی خب نه ولی خب کار قشنگی کردی دیگه. همین که مثلا سفره عقدمون اونا رو برداشتی و ازش استفاده بهینه کردی. بله دارم با خودم میبریشون عقدنامه‌شون خیلی بریم. خیلی خب الان در حضور خانواده پدر و مادر و سفره عقد پدر و مادر و اینا میخوان اینا با ما مسابقه بدن و بچه حاضری شما؟ این لیوانا رو با بادکنک باد میکنی، بلند میکنی، میریزی تو لیوان بعدی. دومی رو همینجوری، یعنی همه این لیوانا بعد جمع شه. بعد میره تو تاش. تا تاش دیگه. تو میتونی از اون ور شروع کنی، من میتونم از این ور شروع کنم، یا جفتمون میتونیم من یه ور شروع بکنیم. مهم اینه که برنده کیه. 3 2 1 برو بریم. انرژی بیشتر داره. گناه داره روبینا ببین روبینا جا من چجوری باید بابا مال شما چسب تهشه. نه بابا تو هم بعد اینو با انرژی و زور بزنی دیگه مقداری. واسه چی
مایک جدید خیلی عقب اینا. خوبه من دارم میکنم اجازه تو نمیتونی. این به خاطر توانایی حنجره و دیافراگمه که میتونه. Very much. باریکلا واقعا عالی دارین. نه واقعا چرا این بلند نمیشد؟ میشه بپرسم؟ این بازی خودتون بود دیگه. نه نمیشه دیگه. هر خراب کردیم من باختم دیگه. آره لابد مال شما هم سوراخه توش. بادکنکه؟ بله. واقعا میگی؟ نه. بابا دمت گرم پس بادکنک سوراخ تونستی همچین کاری رو انجام بدی. بله. ولی الان دیگه وقت اینه که برای ما دیگه اون آهنگ شاهکاری که این همه وقت گذاشتی و انرژی گذاشتی و این همه واسه ما تعریف کردی دیگه اجرا کنی دیگه. بعد از این بازی این الان باعث شده حنجرت گرم شه اصلا این وارماپت بود. تشویقش کنید. برو بریم لیوانا رو جمع کن. نه بابا برو.
بسیار عالی، بسیار عالی. خیلی اجرای خوبی بود. دمت گرم واقعا. ممنون. کار درسته. یعنی این صدای کلوف رو خیلی خوب کلوف اجرا می‌کنی. خیلی خوب اجراش کردی و خیلی خوب ازش استفاده کردی. من امیدوارم که توی مراحل دیگه کارت همینجوری پیشرفت کنی، کارهای فوق‌العاده زیبایی رو منتشر بکنی، ما هم حال کنیم و پوزتو بدیم. بازم بیای برای ما اجرا بکنی از کارهای دیگه و کارهای ایرانی انقدر زیاد بشه که دیگه اصلا فرصت نکنی به کارهای دیگه و پروژه‌های دیگه فکر کنی، چون حیف هنرمندی مثل تو در عرصه فرهنگ و هنر کشور خودمون فعالیت نکنه و من دوست دارم که تو در همین زمینه فعالیت بکنی. بازم دمت گرم، ممنون و متشکرم. به پایان برنامه این هفته رسیدیم. دوستان و عزیزان، اگر دلتون میخواد برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یوتیوب MBC برنامه رو به صورت کامل میذاره و اینستاگرام، توییتر یا همون اکس سابق، تلگرام و فیسبوک همین برنامه رو به صورت تیکه تیکه میذاره، میتونن اونجا دوستان تماشا بکنن اگه دلشون میخواد. و پشت صحنه ها و دیگه نمیدونم موارد دیگه هم توی کانال یوتیوب خود ما هست که اونجا میتونید تماشا بکنید و دنبال بکنید. اینم باز برنامه امشب. دمت گرم، ممنون و متشکر. تا هفته بعد.